همراز عزیزم جناب سعید قاسمی و جناب دکتر سروش مهراد در پیشگاه شما یاران و همرزمان عزیزمون خواهیم بود. قبل از شروع برنامه من حالا بفرمایید جناب قاسمی شما سلام علیک بکنید، بعد من موضوع رو برای دیروز عرض کنم. بفرمایید. بله، من هم درود بفرستم به همه عزیزانی که توی لایف هستن، دوستانی که الان برنامه رو زنده میبینن و در آینده توی فیسبوک، توی یوتیوب و تلگرام و جاهای دیگه و اینستاگرام. یه درود ویژه‌ام به دکتر سروش مهراد گرامی، خیلی خوش اومدید در این برنامه و سپاسگزار میشم از دوستان که برنامه رو در حد توان توی فیسبوک این برنامه الان لایف پخش میشه حتما شیر کنید. ضمن اینکه قبل از اینکه بریم سراغ دکتر مهراد، من یه تسلیت بگم. امروز یک وطن پرست، یک مرد میهن دوست رو متاسفانه کشور ایران از دست داد، جناب آقای امیر ارسلان افشار، وزیر دربار شاهنشاهی ایران. روحشون شاد و یادشون گرامی. بفرمایید جناب دکتر مهراد عزیز. بفرمایید. درود میگویم به شما دوستان گرامی، به همه بینندگان برنامه، به همه ایرانیان، ایرانی تباران در سر تا سر ایران بزرگ، ایران شهر. درود به ملت، به کهن‌ترین ملت جهان یعنی ملت ایران، به ملتی که همیشه پناه بی پناهان بوده، فرهنگ ساز بوده و نخستین ملت یکتا پرست جهان که ملت ایران است. و من هم سوگواد میگم برای درگذشت کتبان افشار، آرزوی آرامش و شادی روان دارم برای ایشون. به راستی بزرگ مردی بودند، ایران دوست و پادشاهی خواه و بسیار ایران و مردم ایران رو دوست می‌داشتند. افسوس زبانشان در شادی و آرامش بود. من هم به سهم خودم این زایعه رو به تمام میهن پرستان، به پادشاهی خواهان تسلیت عرض میکنم. جناب دکتر افشار جز معدود افرادی بودند که به شاهنشاه یامد، به حکومت شاهنشاهی تا پایان عمر وفادار بودند و خیانت نکردند و همیشه در مسیر منافع کشور صحبت کردند و گام برداشتند. تسلیت عرض میکنم به اولیا حضرت شهبانو فرح پهلوی و پادشاه قانونی کشور رضا شاه دوم پهلوی سوم. اما دیروز دوستان من در آغاز برنامه یک سروده ای رو خوندم که فراموش کردم نام شاعر این سروده رو بگم و به رسم ادب هم پوزش میخوام از ایشون. جناب درویش، جناب میمساد درویش این سروده زیبا رو گفته بودم و من فراموش کردم دیروز نامشون رو ببرم. امیدوار هستم که حالشون خوب باشه و بهبودی کامل حاصل کرده باشن و سپاس از تلاش و فعالیت هایی که در مسیر طیف پادشاهی میکنن، در مسیر مبارزه با هنری که دارن تلاششون رو میکنن. و یکی از شاعرهایی هستش که همیشه در وصف پادشاهان ایران زمین، رضا شاه بزرگ، شاهنشاه آریامهر و شاهزاده و کلن خاندان ایرانساز پهلوی سروده های زیبایی رو میگم و تا جایی که من در توانم باشه تو برنامه‌های مختلف استفاده میکنم. بازم از ایشون هم پوزش میخوام از اینکه فراموش کردم نامشون رو یاد کنم دیروز، هم سپاسگزاری میکنم. اما دیروز دوستان ببخشید به دلیل اینکه من خیلی باید توی کامپیوتر باشم، دوربینم رو باز نکردم، از یکی از فرتورام استفاده کردم در این برنامه. پوزش میخوام از همتون. دیروز ما متاسفانه به دلیل قطعی اینترنت آیه دکتر رو تو برنامه از دست دادیم و قطع شدن از برنامه. صحبتهای ایشون نصفمون، یعنی نصفه که تقریبا یک سوم مطالبشون رو ارائه کردن و در این برنامه سعی میکنیم حالا به موارد دیگه بپردازیم تا جایی که پیش زمینه لازم در رابطه با برندا شفر، یکی از کلیدی ترین و سرشاخه FDD و نماینده جورج سوروس در FDD رو تمام کنیم، برسیم به مقوله FDD چه در داخل و چه در خارج کشورمون. جناب قاسمی بفرمایید شما. بله، من ابتدا من لایو اون بالای برنامه رو خودم نمیبینم، امیدوارم که مشکلی پیش نیاد و دوستان برنامه رو ببینن. چی رو نمیبینید؟ برای من توی فیسبوک الان جلوم دارم نگاه میکنم لایو اون بالا و چیز رو نمیدونم. هستش هست. پس ایراد مالی گوشی من. در ابتدا دوباره از دوستان میخوام که لطفا برنامه رو شیر کنید، فراموش نشه.
یه خلاصه ای من بگم راجع به صحبتایی که دیروز من کردم و بعد دکتر سروش مراد گرامی ادامه بدن. همونجوری که دیروز توی برنامه، اولا کسایی که برنامه دیروز رو پنجشنبه رو ندیدن حتما برید تو برنامه رستاخیز سیمرغ ببینید. فصل قسمت اول از فصل دوم چهارراه سرگردان، مصیبتی که ملت ایران 42 سال که بیشتر شاید 40 چند سال گرفتار این مصیبت هست که حالا از قبل از شاید اتفاق 57 این ریشه های این جریان رو باید شناخته بشه، باید ملت بدونن. ما تا اونجایی که در توانمون بوده این کار رو انجام دادیم. اما قسمت گذشته یعنی برنامه دیشب ما حاوی این مطالب بود که مقدمه بر اندیشه‌ای که یه سری سازمان‌ها و جریان‌ها رو شکل گرفتن اومدن بالا و متاسفانه به اسم اپوزیسیون، اکثرشون به اسم اپوزیسیون در یک جای خیلی هم حساس هم اینا وجود دارن، ولی چیزی که اینها پشت اون نقابش پشت نقاب پنهان شدن، نقاب هم نقاب پرچم شیر خورشید معمولا، حالا بعضیشون هم که خیلی راحت نه تجزیه طلب هم و ابایی هم از گفتنش ندارن اما چیزی که اون پشت پنهان شده اندیشه و تفکر ایران ستیزیه که ما یکی از مدیران کلیدی این جریان رو انتخاب کردیم، خانم برندا شفر که حالا دکتر مراد توضیح میدم، و در برنامه دیروز بخشی از اندیشه این شخص از کتاب خودش، یعنی نه ما از خودمون داستان سرایی کردیم، نه قصه ای تعریف کردیم، نه روایت کردیم قال یوسف قال فلان و این حرفا هم نکردیم، از کتاب خودش آوردیم باز کردیم و میخوایم ملت ایران بدونن که چه برنامه‌هایی برای آینده ایران این مافیای ایران ستیز تدارک دیده و چه چیزی رو داره توی زرورق خوشگل و خوش آب و رنگ تحویل جامعه ایرانی میده که تهش نابودی کشور ایرانه. یکی از این مسائلی که ما داریم در موردش تو برنامه مجموعه برنامه چهارراه سرگردان مطرحش میکنیم دلیل عدم دلیل انسجام نیروهای مخالف جمهوری اسلامی، یعنی نیروهایی که وابسته به جریانهایی که حالا یکیش همین جریان اصلی نیستن، چرا این اتفاق صورت نمیگیره و چرا تا به امروز ملت ایران موفق نشدن جمهوری انگلنشان آخوندی رو سرنگون کنن علی‌رغم تمام مبارزاتی که در داخل و خارج از ایران انجام شده. این خانم برندا شفر که توی برنامه گذشته ما در موردش صحبت کردیم، بخشش الان دکتر مراد ادامهش هم توضیح خواهند داد، مادر اینجوری به شما بگم مادر فکری و ایدئولوژی بخش زیادی از این جریاناتی که امروز به اسم اپوزیسیون و رسانه‌های مخالف جمهوری اسلامی دارن سر ملت ایران رو گرم می‌کنن برای اون اتفاقی که باید رقم بخوره. بنابراین دوستان خواهش می‌کنم همین برنامه رو، هم برنامه دیروز پنجشنبه رو در حد توانتون شیر کنید، چون این برنامه سلسله برنامه است و ادامه هم خواهد داشت. دکتر مراد در خدمتتون هستیم. خواهش می‌کنم، درود دوباره میگم و سپاسگزارم از شما و کتبان کمالپور گرامی. برای اون دسته از دوستانی که برنامه دیروز رو ندیدن، کتبان قاسمی گرامی به کوتاهی و زیبایی گفتن که پیرامون چه گفتگو شد و پوزش میخوام برای که اینترنت من قطع شد و برنامه از سوی من گفته های من پی گرفته نشد. ببینید دوستان گرامی، ما دیروز پیرامون فردی صحبت کردیم به نام برندا شفر که یک یهودی صهیونیست اسرائیلی آمریکایی اسرائیلی است و نقش بسیار برجسته‌ای در افتیدی داره، یعنی در بنیاد دفاع از دموکراسی از مدیران ارشد و رایزن برجسته در زمینه انرژی در این بنیاد هستش و کتاب‌ها و مقاله های چند کتاب و ده ها مقاله داره، با موساد کار میکنه، با میت ترکیه کار میکنه، در دولت بوش مشاور بوده، با سازمان اطلاعات امنیت ایران با نام جعلی آذربایجان یا همون ایران شمالی داره کار میکنه، بسیار جایگاه بالایی نزد دولت علیف داره، دولت پان ترکیستیش، از شرکت نفت ایران با نام جعلی آذربایجان حقوق دریافت میکنه، پولهای کلانی برای پروژه های تحقیقاتی، یعنی پول می کرایه ایه، اسم نام درست شو بگم بهش میگن برندا اجاره ای یا برندا کرایه ای، پول میگیره تاریخ جعل میکنه. یکی از آرمانهاش هم که همخوانی داره با سیاست دولت اسرائیل و اون بخش اطلاعاتی امنیتیش موساد، تجزیه ایران در خطوط قومیه
همون چیزی که در واقع پدرخواندهش، پدرخوانده اندیشه‌ایش یا فکریش برنارد لوئیس بهش میپرداخت. برنارد لوئیسی که یک یهودی انگلستانی بود و با MI6 و با موساد کار میکرد و تا زمان مردنش مشاور همه نخست وزیران و همه رئیس جمهورهای اسرائیل بودی. فرد بسیار مهمی بود. نظرات این برنارد لوئیس که اکنون در 101 دو سالگی مرد و برندا شفر رو در اسرائیل، در باکو و در استانبول و دست کم در انگلستان و در لندن و در واشنگتن روی میز برخی از دولت مردان میره و این رو لحاظ میکنن. یعنی این فردی که از کلیدی ترین مهره ها در زمینه پروژه تجزیه ایران در خطوط قومی است. تخصص اصلی این خانم هم در بخش های آذری نشین ایرانه و خواهان پیوست مناطق آذری نشین ایران، یعنی تجزیه ایران و چسبوندنش به جمهوری اران با نام جعلی آذربایجان یا همون ایران شمالیه و ایجاد یک هم پیوست سرزمینی، یعنی میان ترکیه، بخشای آذری نشین ایران و جمهوری اران با نام جعلی آذربایجان از راه دریای کاسپیان که دیروز دوستان هم توضیح دادن به خوبی در رستاخیز که جمهوری اسلامی تن داد به تجزیه بخشی از آبهای سرزمینی ما. بخشهای زیادی از نه تنها آب خالی و تو که فقط ارزش اینو داشته باشه که برای تفریح و گردش و ماهیگیری استفاده بشه، منابع زیادی از نفت و گاز اونجا موجوده، به ویژه نفت، و بریتیش پترولیوم انگلستان سرمایه های کلانی در جمهوری ایران خوابونده و اونجا سرمایه گذاری کرده، خط لوله از باکو به تفلیس و جیهان ترکیه کشیدن که براشون بسیار اهمیت داره، و سپس از طریق باکو از راه دریای مازندران یا کاسپیان رسیدن به ترکمنستان، ازبکستان و بعد کشوندن این قضیه پانترکیست تا مرزهای چین. یعنی شما ببینید، همون من مجبورم امروز یه اشاره‌ای هم به 150 سال پیش بکنم. پیش از اون هم بگویم که این برخی دولت‌های اروپایی، حالا انگلستان هم هست در میان اینها، و آمریکا به دلیلی که ترس از پیشرفت‌های نظامی چین دارن و پیشرفت‌های اقتصادیش، همون گونه که در زمان فروپاشی عثمانی از 150 سال پیش زمین سازیش رو با ایجاد پانترکیزم، که اونم پانترکیزمی هم که اونا تولید کردن سه تا پدرخونده داره، یعنی توسط سه نفر پایه‌گذاری شد، پخش شد، اونم در آغاز با نوشتن کتاب، اون کتابا رو فرستادن توی عثمانی، برگردان شد به زبان عثمانی، تو زبان عثمانی زبانی بود که دست کم 50% پارسی بود، 40% و حدود 30-40% هم درش عربی بود، که من میتونم اگه نیاز باشه اسنادش هم دارم، کتابایی که در عثمانی چاپ شده میتونم نشونتون بدم که حتی در سال 1905 تا 909 هم که خلیفه گلی عثمانی بوده، کتاب ها بیشتر متناش یعنی قابل فهم برای پارسی زبان ها بوده، چون توش پارسی بوده، عربی بوده و این موارد. خب اینها میخوان چین رو در خطوط قومی مانند کاری که میخوان با ایران بکنن، چین رو هم میخوان تجزیه بکنن. یعنی در بحث هنگ کنگ، در بحث تایوان، در بحث نمیدانم الان هم بیشتر متمرکز شدن برای چین روی بخش اویغورستان که 60 70 میلیون مسلمان سنی ترک زبان داره، که از دید من اونها ترکای اصیل هستن. حالا خیلی جالبه، این رژیم اینترنشنال به گفته دوستان در رستاخیز که به دروغ به ایران اینترنشنال نامگذاری شده، برنامه ای داشت که میگفت اویغورها ایرانی هستن برای که احساسات ایرانی ها رو نسبت به اونها برانگیخته بکنه. نه، ما به همه احترام میذاریم، ولی اویغورها ترکای اصیل هستن، از دید تباری و ژنتیکی و نژادی ترکن، از دید زبانی و فرهنگی هم ترکن، ترکای اصلی اونا هستن، چون از دید ژنتیکی یا تبارشناسی
اونها و ترکمنها و قزاقها و مغولها، اونها ترکای اصلی حساب میشن. بقیه کسانی که پوست سفید دارن، چشای درشت دارن و شکل جمجمهشون کمی فرق میکنه و حالا رنگ موشون حالا حتی سیاه باشه، قهوه‌ای باشه، روشن باشه، با چشمان روشن، اینا نمیتونن ترک باشن. اینا کسایی هن که در گذر یورش‌های سنگین مغولها و سپس تیمور و بعد سلجوقیان و نمیدانم قرقویونلو و آقویونلو و شروانشاه و نمیدونم این و اون و ترکای اوغوز به قول اینها ترک زبان شدند. پروژه تجزیه ایرانه، پروژه تجزیه چینه، حتی دردسرسازی برای روسیه است. ببینید، من روسیه رو دشمن ملت ایران میدونم. روسیه در این 200 سال گذشته هرچه از دستش برآمده بر علیه ملت ایران کرده. چین هم که ما یه سابقه تاریخی باش داریم، سابقه رابطه چند هزار ساله، ولی اکنون هم از دید من چین نمیتونه با توجه به کارهایی که داره اکنون در ایران میکنه دوست خوبی برای ملت ایران باشه. این رو در آغاز بگم که گمان نکنید من هوادار روسیه یا چین هستم. نه، ایرانی یک دوست بیشتر نداره و اونم ایرانیه. ملت ایران دوستی به غیر از خودش از دید من دوست راستی نداره، ولی با همه باید دوستی بکنه. و همونطور که در طول تاریخمون ما نه کسی رو نژادکشی کردیم، نه به کسی آسیب زدیم، و همیشه هم تا اونجایی که تونستیم دیگران رو در میان خودمون پناه دادیم و هیچگاه نژاد ستیز نبودیم. به هر روی، ببینید دوستان گرامی، این پروژه استفاده از پانترکیز، به دلیلی که پانترکیز اونایی که خودشون رو ترک میدونن، ببینید من بازم میگم من از سوی مادر ترک قشقایی هستم، پس هیچ جبهه‌گیری علیه کسی که خودشو ترک میدونه ندارم، ولی من با مستندات تاریخی و زبانی و تباری و نژادی و پژوهش‌های تباری زبانی فرهنگی تاریخی سر و کار دارم. دوچار احساسات، برخی از احساسات به قول گفتنی غیر علمی به این صورت که فقط از احساسم بهره ببرم یا به دلیلی که زبان مادریم ترکی قشقایی است، نه، به این گونه نیست. من نخست ایرانی هستم، پس از اون 50% قشقایی و 50% لور هستم، ولی در آغاز من ایرانی هستم. به هر روی، ببینید عثمانی رو شما در نظر بگیرید، اینو من باید به کوتاهی بگم که امروز زمان داشته باشیم همه موارد رو بیان بکنیم. عثمانی در نظر بگیرید که تا پشت دروازه‌های وین رفته بود، یورش می‌برد به اروپا، بلغارستان، نمی‌دونم مجارستان، خیلی از بخش‌های تا بخش‌های صربستان که حالا همون که کوزوو ازش جدا شد و بیشتر مسلمانایی که اونجا بودن پیامد یورش‌های عثمانی به اونجا بوده، و عثمانی‌ها تا پشت دروازه‌های وین، یعنی تا اتریش هم رسیده بودن و دردسرهایی رو از دید حتی نیروهای دریاییشون برای بخشایی که امروز ایتالیا نامیده میشه یا بخشایی که اسپانیا هست درست میکردن. به همین خاطر اروپایی ها در بویژه در آغاز سده 18 به فکر افتادن که بتونن به یه طریقی زمین سازی بکنن برای اینکه این امپراتوری رو از هم بپاشونن. همونطوری که فروپاشی شوروی یک شبه روی نداد، هم میهنان من 40-50 سال تلاش کردن برای فروپاشی شوروی. عثمانی هم به همین صورت در از سده های از یعنی از تقریبا از آغاز سده 18 آغاز شد نوشتن کتاب هایی در رابطه با تبار و نژاد مردم عثمانی. ببینید واژه ترک، بازم میگم قصد توهین ندارم، خودتون میتونید پژوهش بفرمایید، مردم عثمانی خودشونو ترک نمیدونستن. واژه ترک در عثمانی بیشتر جنبه توهین‌آمیز داشته. این رو خودتون خواهش میکنم پژوهش بفرمایید، به گفته من تنها اعتماد نکنید. جنبه توهین‌آمیز داشته، خودشون رو مسلمان میدانستن و عثمانلی. عثمانلی یعنی کسی که وابستگی به امپراتوری پوزش میخوام به امپراتوری عثمانی داره، یعنی خودشون رو به عنوان هویتی به عنوان ترک برای خودشون متصور نبودن. هم میهنان گرامی، و اومدن سه تا یهودی، سه تا صهیونیست. ببینید چرا سه تا صهیونیست میاد کتاب می‌نویسه و به کسی که در عثمانی زندگی میکنه و خودش رو مسلمان عثمانلی میدونه بهش میگه نه، تو هویت اصلی ترکیه. سه تا یهودی به نامهای آرمینیوس وامبری، این نامها رو به خاطر داشته باشید، آرمینیوس وامبری، آرتور لوملی دیوید و لئون کاهون، که لئون کاهونش فرانسوی بود، از اون دوتا هم یکیش انگلستانی و یکیش یهودی مجارستان بود. یهودیان به دلیلی که ده ها بار توسط اروپایی ها کشتار شده بودن، حتی در کشتارهای بزرگ سده 15 هم بسیاری از یهودیان اسپانیا، پرتغال، مناطق دیگه به عثمانی فرار کرده بودن،
اینها تلاش داشتن که بتونن گرد هم در فلسطین جمع بشن، ولی خب خلیفه‌های عثمانی به دلیل اینکه دیدگاه‌های اسلامی داشتن این پروانه رو نمیدادن. حتی یهودیان دیگر بخش‌های اروپا تلاش کردند که اجازه مهاجرت به عثمانی رو بگیرن و به ویژه در فلسطین جمع بشن. حتی پیشنهاد میلیون‌ها سکه دادن، پیشنهاد نوسازی ناوگان دریایی عثمانی رو دادن. حتی خود آقای هرتسل که پیرامون اینم خودتون پژوهش بفرمایید میاد و با عبدالحمید دوم دیدار میکنه، اما این اجازه رو به اینها نمیدن. هم میهنان من، یعنی شما ببینید یهودیانی که در اروپا بارها کشتار شدن، 600-700 سال حتی انگلستانی ها به یک یهودی اجازه ورود به خاک انگلستان رو ندادن. اسپانیا بارها کشتار کرده یهودیان رو، پرتغال، حتی در بخش های دیگر اروپا یهودیان بارها کشتار شدن، اموالشون غصب شده. در آلمان در جاهایی به نام گتو زندگی میکردن، یک جای خیلی کثیف بسته‌ای که در شاید چه میدونم 500 متر مربعش به قول معروف 200-300 نفر زندگی میکردن، 400 نفر. شرایطشون بسیار سخت بود، بخششون برای همین فرار میکردن میومدن به عثمانی. از دید مذهبی هم یهودیت به اسلام نزدیکتره، بسیار نزدیکتره تا یهودیت به عیسویت. به هر روی سپس این کتاب ها اومد به عثمانی، ترجمه شد. بسیاری از این ستن خودشون به اون مناطق سفر میکردن یا افراد دیگه ای رو که با سازمان های اطلاعاتی انگلستان همکاری داشتن، اینا میومدن توی منطقه پژوهش میکردن راجع به منطقه. حتی سفر داشتن به درون ایران، به سمت اون بخش هایی که هنوز بخشی از ایران بود، سمرقند و بخارا، تاشکند امروزی، حتی دوشنبه به مناطق قفقاز، چون اون مناطق هنوز از ایران جدا نشده بود به دست روسیه. و حتی پس از اون هم، حتی زمانی هم که زیر نظر روسیه بود، چون روسیه در بخش‌های اوکراین یا کریمه، شبه جزیره قریم و در بخش‌های دیگرش تیره‌های تاتار داشت، تیره‌های باشقیر داشت، تیره‌های گوناگونی از ترک‌ها رو در خودش داشت. به هر روی اینها با برنامه‌ریزی که انجام دادن دیدن حریف عثمانی نمیشن. اینو خوب دقت بکنید. اروپایی ها دیدن عثمانی ضعیف شده و میخواستن عثمانی رو تجزیه بکنن. عثمانی کمی ضعیف شده، از صورتی دیگه در رقابت با امپراتوری روسیه بودن و بیم این میرفت که روسا بیان بخشایی از عثمانی رو بگیرن پس از اون یورشایی که به ایران آورده بودن و قفقاز و آسیای میانه را از ما تجزیه کرده بودن. این نگرانی رو داشتن. از سوی دیگه می دیدن که باز هم با اون حالت هنوز اجازه کوچ یهودیان به درون عثمانی رو نمی دن. پس چی کار کردن؟ ببینید پروژه در سال 1987، من خیلی اینا رو دارم چکیده میگم، حالا در برنامه ماه اپریل یا آوریل به این مفصلتر و گسترده‌تر خواهیم پرداخت. اینها اومدن یک حزبی درست کردن به نام، یک گروهی به نام ترکای جوان درست کردن که این ترکای جوان بعد این تبدیل میشه به حزب اتحاد و ترقی، که اینها اکثرش از دنمه بودن. دنمه به کسی میگن در عثمانی که به ظاهر اسلام رو پذیرفته ولی در واقع در باطن، در خونه خودش، در درون خودش این یهودی باقی مونده، یعنی در خانه خودش به صورت پنهانی آداب و رسوم یهودیت رو به جا میاره ولی در جامعه مسجد میره آداب و رسوم اسلامی رو به جا میاره. به اینها دونمه گفته میشه. اینا اکثر این افرادی که در گروه ترکای جوان بودن و در حزب اتحاد و ترقی، اینا تبار دونمه‌ای دارن. یه آقایی هم هست، یک نویسنده‌ای به نام ملوانزاده ریفات که کتابش حتی به زبان ارمنی غربی، یعنی ارمنی عراقی و عراق و سوریه و لبنان و اینا به چاپ رسیده. من این کتاب رو دارم. گزارش هایی میده در رابطه، و اونجا خود ایشون کرد بوده، از کردهای عثمانی بوده، اونجا توضیح میده و اصلا ایشون تایید میکنه که بخشی از اینها از سردمداران و پایه‌گذاران این جریان و انقلاب علیه خلیفه عبدالحمید دوم که به سلطان خونخوار هم میگفتن، اینها تبار یهودی دارن. خلاصه کشور به هم میریزه، عبدالحمید برکنار میشه، اینها میان سر کار و یه سری کشتارهای نامنظمی هم، یعنی کشتارهای
پراکنده هم اینها از ارمنیان و آشوریان و یونانیان کرده بودند. به چه دلیل؟ به دلیلی که بیم این میرفت که ارمنیان و یونانیان که چیز ارتدوکس، باور ارتدوکس داشتن، اگر و حالا به هر روی عیسوی بودن، اینها اگر روسیه وارد عثمانی بشه، به دلیلی که رقیب اروپاییان و به ویژه انگلستان و فرانسه و دیگر کشورهای اروپایی بوده، ممکنه ارمنی‌ها، آشوری‌ها و یونانی‌ها به روسیه به دلیل ستم‌هایی که عثمانی بهشون کرده بپیوندن. این یک. دو، این خیلی مهمه، ارمنیان و یونانیان جایگاه بالایی در اون بخشی که بهش فلسطین گفته میشد، یعنی هنوز هم ارمنیان و یونانیان محله هایی رو دارن، به ویژه ارمنیان کلیساهایی که برای همه عیسوی های جهان مقدسه، هنوزم تولیتش یا سرپرستیش به صورت مقطعی با یونانیان و با ارمنیانه، و اون موقع شمار زیادی یونانی و ارمنی در فلسطین زندگی میکردن و نسبت به عرب ها که بیشتر عرب های فلسطین روستایی و کشاورز بودن، اونها طبقه الیت رو بیشتر در فلسطین تشکیل میدادن، یعنی پزشکان، داروسازها، موسیقیدانها، نمیدانم معماران، بازرگانان، بیشتر از میان یونانیان و به ویژه از میان ارمنیان بودن. یعنی نه تنها ارمنیان در بخش شرقی عثمانی که بهش ارمنستان غربی میگن خطری بودن برای اینکه اگر ترکیه عثمانی بخواد فروپاشیده بشه، این فروپاشی منجر به پیوستن ارمنیا به روسیه بشه، بلکه اگر قرار بود که این فروپاشی انجام بشه و عثمانی ها و پوزش میخوان و یهودی ها برن در یهودیان عثمانی در فلسطین جمع بشن و راهی باز بشه برای اومدن یهودیان اروپایی به فلسطین، اینا به دلیل حضور شمار بالای ارمنیان و یونانیان و کمک به انسجام عرب‌های فلسطینی، پروژه با شکست مواجه بشه. چی کار کردن اینها؟ اینها علاوه بر اینکه برای رسیدن به کوچ به فلسطین که بعد بشه اسرائیل، عثمانی رو از درون منفجرش کردن، بذارید عامیانه بگم، بلکه برنامه کشتار ارمنیان، آشوریان و یونانیان و نژادکشی اونها رو فراهم کردن. این نژادکشی بعد از روی کار اومدن حزب اتحاد و ترقی و کنار زدن سلطان سرخ یا عبدالحمید، دیگه شرایطش آماده شده بود. بعد این دنمه ها که سردمداران یا یهودیان مخفی، که صهیونیست های مخفی، که سردمداران همین گروه گروه پان ترکیستی ترکای جوان و سپس اتحاد و ترقی بودن، از سالها پیش زمینه رو در جامعه آماده کرده بودن، یعنی شروع کرده بودن به شایع پراکنی علیه ارمنیان و یونانیان و دروغ‌هایی رو که حالا زیاد نمیخوام به این بپردازم، اکنون جاش نیست، دروغ‌هایی رو علیه ارمنیان در جامعه عثمانی پراکنده کرده بودن و تهمت‌هایی رو به اونها زده بودن که جامعه رو نسبت به اینا برانگیخته بکنه. شما ببینید، برای که بشه در یک جامعه این نژادکشی رو فراهم کرد، که فقط دولت نمیتونه بره این کارو بکنه، نیاز به تایید و همراهی ملت هم هست. برای همین اینها زمینه رو آماده کرده بودن. نژادکشی انجام شد، 1.5 میلیون ارمنی، 500 هزار آشوری و بیش از 500 هزار یونانی در یک بازه زمانی چند ساله جان خودشون از دست دادن. تقریبا ارمنستان غربی با 400 هزار 300 تا 300 خورده هزار کیلومتر مربع خالی از ارمنی شد. ارمنیان استانبول در یک روز فقط 600 نفر از بزرگان ارمنی، از کشیش، پزشک، نمیدانم داروساز، موسیقیدان، معمار، بازرگان، سرکردگان جامعه ارمنی در استانبول دستگیر شدن و سپس به اردوگاه برده شدن و کشته شدن. در 5000 ارمنی رو در خیابانهای استانبول قتل عام کردن، چون بخش قابل توجهی از استانبول ارمنی نشین و یونانی نشین بود. و ببینید، پس این پروژه رو ببینید چطور انجام شد. نخست زمینه رو با کار فرهنگی، کتاب نوشتن، کتابا رو بردن برگردان کردن به عثمانی و تلاش کردن بخش الیت جامعه رو تحت تاثیر اندیشه‌های خودشون قرار بدن. مدام میگفتن نگاه به این ایرانی‌ها و این عربا نکنید، اینا از شما پایین‌ترن، شما بالاترین. یه سری حس، ایجاد حس کاذب تباری نژادی در اینها ایجاد کردن، اندیشه اونها رو از اسلامی و از ملی‌گرایی که همه رو در بر می‌گیره به نژادگرایی و تندروی در باور نژادی تباری کشوندن، جامعه عثمانی رو منفجر کرد. یهودی ها هم تونستن نخست برای ردگم کنی انگلستان قیمومیت، یا بهتر بگم برای که زمینه رو آماده بکنه، انگلستان قیمومیت فلسطین رو به دست گرفت و عراق رو،
و فرانسه هم لبنان و فلسطین رو زیر قیمومیت گرفت. زمینه که خوب آماده شد و اسلحه آوردن توی فلسطین و انگلستان هم اعلام کرد من دیگه اینجا نمیمونم، ردشو کشید، به قول گفتنی رفت، راشو کشید رفت و کشتار فلسطینی ها به دست یهودیان مهاجر از اروپا آغاز گردید. پس توجه داشته باشید، نخست باید جامعه رو آماده کرد، در جامعه درگیری قومی تباری ایجاد کرد، نمونه هایی رو آورد به عنوان که احساسات مردم برانگیخته بشه. مثلا شما ببینید مثل همون جریانی که روزنامه های اکنون در جمهوری اسلامی که همه کنترل میشن و هر کی هر چی دلش خواست نمیتونه بنویسه و شدیداً سانسور فرمان رواز، چطوری میان مینویسن که یه سوسکی به یه پسر بچه میگه نمنه یعنی چی؟ یا ندیدین یعنی چی گفتین؟ که برخی از هممیهنان آذری ما متوجه این توطئه نشدن، ریختن بیرون. یعنی با هماهنگی خود دولت جمهوری اسلامی یک توطئه‌ای رو آغاز کردن برای اینکه ایجاد اختلاف بکنن بین هممیهنان آذری با دیگر بخش‌های ملت ایران. یعنی جامعه زمینش باید از لحاظ فرهنگی آماده بشه، کینه باید ایجاد بشه، کرد رو با آذری درگیر کنن، آذری رو با پارسی درگیر کنن، نمیدونم گیلکی رو با مازندرانی، چه میدونم اصفهانی رو با شیرازی، بلوچ رو با بلوچستانی رو با سیستانی. اینا همه باید زمینه‌هاش که خوب آماده شد، بعد برنامه‌ریزی شد، منسجم شد، گروه درست میشه. گروه مثل چی؟ مثل نخست ترکرای جوان از تو دلش میاد اتحاد و ترقی. این نخست انجمن شعر درست میکنن در تبریز و در اهواز و در سنندج و جای دیگه. از توش چی میاد بیرون؟ از توش گاموه و جماه میاد، دو تا حزب تروریستیه که براتون دیروز گفتم اینها اصلا تشکیل پایه‌گذاریش توسط به قول گفتنی سازمان اطلاعات امنیت اران با نام جلی آذربایجان، جمهوری آذربایجان بوده. خب پس یعنی زمینه سازی، بسترسازی، بعدن انسجام، گروه درست کردن، تشکل درست کردن و سپس هم وقتی که زمینه رو خوب در کشور آماده کردن، یه جرقه میخواد که در عثمانی هم در 1914 که جنگ جهانی یکم آغاز شد، هم در 1941 که جنگ جهانی دوم آغاز شد، دیگه تیر خلاص به عثمانی زده شد. برای کشور ما هم اینا همین کارو دارن میکنن. امروز هم برای تشکیل اسرائیل بزرگ همیهنان من نیاز دارن، میبینن که ایران رو تجزیه بکنن، نیاز میبینن که کهن‌ترین ملت جهان در این بخش از جهان به صورت به این صورتی که هست، یعنی این مقدار زمینی که از دست داده، که تازه این تقریبا یک سوم اون زمینیه که در دوره قاجار ما داشتیم که قاجارهای مغلتبار اون رو برباد دادن دو سومش رو، نیاز میبینن که ایران با این گستره امروزی 1,600,000 نمیدونم چقدر کیلومتر مربعش و این جمعیت زیادش که حالا ممکنه تا چند سال دیگه به 100,000,000 هم برسه، در این منطقه نباشه کهن‌ترین ملت جهان، چون از دید فرهنگی و از دید ادعای سرزمینی عراق چیزی برای گفتن با اسرائیل نداره، سوریه نداره، لبنان نداره، عربستان نداره. پوزش میخوام از همزبانان و همتباران افغانستانیمون، افغانستان نداره، چون اینا نامها جدیدن. عراق که بیش از هزار خورده ای سال بخشی از سرزمین ما ایران بزرگ بوده. پاکستان نداره که اصلا این کشور استعمارسازیه. ترکمنستان و ازبکستان ندارن، تاجیکستان رو تجزیه کردن، یه مقدار از اون ور چسبوندن به هم شد ازبکستان. و به قول گفتنی تنها کشوری در منطقه که قدمت چند هزار ساله داره، اون یعنی افرادی که درش زندگی میکنن، اون انسجام تباری فرهنگی رو حفظ کردن تقریبا به حالا کم یا زیاد، دو بخش در اینجاست که در حیطه فرهنگی ما هم جا میگیره، کشور جمهوری ارمنستانه. برنامه‌های بسیار بدی برای ارمنستان دارن که من این برنامه‌ها رو در ماه اپریل بهشون اشاره خواهم کرد. اما پروژه‌ای که درباره ایران هست این واضح و آشکاره. یکی از این سردمداران این پروژه خانم برندا شفر، از سران و سرکردگان بنیاد دفاع از دموکراسی یا FDD که به قول گفتنی دارن همون زمینه رو مانند کاری که اون سه تا جاسوس یهودی کردن، سه تا جاسوس یهودی اروپایی در عثمانی کردن، اونا که خودشون نرفتن اونجا، زمینه رو آماده کردن، بعدن با نوشتن کتاب و مقاله و دادن خط فکری فرهنگی
کمک کردن که یه سری انجمنها شکل بگیره. الان هم به همین صورته. این گروهایی که دارن با FTD کار میکنن که دوستان در رستاخیز بسیار بهتر و کاملتر از من میتونن پیرامون این توضیح بدن، برای شما آشکار خواهد کرد که دقیقاً بلایی که سر عثمانی اومد امروز برای ایران برنامه ریزی شده. در عثمانی هم یک دولت شلوغنی در اون سالهای آخرش پوزش میخوام این گونه میگم بر سر کار بود، فقط فکر چاپیدن و دزدی بودن سران عثمانی و فکر پول جمع کردن بودن و فکر اختلاس بودن و درد ملت رو نمیدونستن. فقر افزایش پیدا کرده بود، بیماری افزایش پیدا کرده بود، مثل همین حالتی که الان در کشور ما هست. یه مش دزد و راهزن بر گرده و کمر مردم و شونه مردم ایران سوار شدن و براشون هم مهم نیست. دیروز پریروز هم یکی از اعضای شورای شهر ارومیه درگیر شده با شهردار که تو حق نداری تو نشست شورای شهر به زبان پارسی سخن بگی. حالا ما اگر ما برای نمونه میهن پرستان در یک جای ما این رو میگفتیم، من که زبان مادریم این زبانم خیلی دوست دارم، ولی آقای هموند شورای شهر ارومیه شما خیلی بیجا کردی به شهرداری که اونم همپالکی خودت و دیگر افراد جمهوری اسلامیه و جای دفاع نداره، ولی شما حق این رو ندارید که در کشوری که زبان رسمیش فارسیه و در همه کشورهای جهان زبان رسمی وجود داره برای که بخشای یک ملت بتونن با هم در ارتباط و پیوند و هش و نش و دوستی باشن، در هر کشوری باید زبان رسمی باشه. ببینید شما فرماندار ارومیه هم گمان میکنم سال پیش حتی در یک جای جلوی برافراشتن درفش خود همین درفش خرچنگ نشان و درفش جمهوری اسلامی رو گرفته بود که بیشتر نشان رو شبیه گروه سیکای هندی. خب به هر روی ببینید چه اتفاقاتی داره میفته. امروز هم این بخشا رو باز میکنیم دیگه، من نمیتونم زیاد به برند و شفر بپردازم، یعنی بیوگرافیش و زندگی نامش و کاری که کرده رو دیروز به اندازه کافی پرداختیم به این. خواهش میکنم شما این موارد رو میتونید در برنامه دیروز ببینید. یه پیش زمینه‌ای بود که من بگم همون کاری که با عثمانی کردن بخشیش رو، یعنی بخشایی رو دارن برای ایران چند سال پیاده میکنن و همچنین برای چین و روسیه. یعنی میخوان اون موقع در نوشته های اون ستا یهودی مرتبا تکرار میشد که شما بهترین ملت جهانی باید از چین بشید تا اروپا. همون موقع هم از چین بشین تا اروپا منظورش تجزیه ایران، تجزیه امپراتوری روسیه و تجزیه چین بود. یعنی اون پروژه پس از 100 سال، پس از 150 سال الان دوباره باز هم با شدت به جریان افتاده. ورود نیروهای ارتش ترکیه به قفقاز و جنگیدن در جبهه جنگ باکو با ارمنستان، اووردن تروریستای سوریه‌ای به اون منطقه و اینکه حتی میخوان بخشی از تروریستای ترکمان سوریه‌ای رو در بخشایی که از ارمنستان گرفتن و مردم اونجا رو مجبور شدن برای حفظ جانشون اونجا رو ترک کنن، اون تروریستای ترکمان سوریه‌ای رو بیارن در اون بخشایی که متعلق به ارمنیا بوده ساکن بکنن، به دلیلی که بسیاری از شهروندان جمهوری ایران با نام جلی آذربایجان نمیخوان برن در اون بخشها چون اطمینان ندارن، میگن شاید دوباره ارمنستان بتونه اون مناطق رو یک سال دیگه، 6 ماه دیگه، 2 سال دیگه، 3 سال دیگه، 5 سال دیگه پس بگیره. پس نریم دوباره اونجا تعمیرات بکنیم، خونه‌ها رو بسازیم و جاگیر بشیم، دوباره جنگ آغاز بشه. برای همین جمهوری باکو تلاش داره که تروریستا رو با خانواده‌هاشون ببره اونجا ساکن بکنه. من یه پوزش می‌خوام کمی به درازا کشید. دوستان گرامی بفرمایید من الان چه بخشایی رو من میتونم دنبال کنم، گفته‌ای دارید بفرمایید تا من این بخش‌ها رو بتونم ادامه بدم، چون ما بخشای زیادی از کتاب مرزها و برادری ایران و چالش هویت آذربایجانی نوشته برندا شفر رو باید بتونیم بهش بپردازیم. بله من سپاسگزار میشم. دوستان عزیز لطفاً توی برنامه رو توی فیسبوک مجددا پخش کنید. ببینید دوستان، هدف از صحبتایی که دکتر مهراد الان فرمودن، برنامه دیشب و برنامه امشب، مقایسه اتفاقیه که افتاده. میگن تاریخ بهترین آموزگار برای آینده است، برای ساخت آینده است. یعنی ما باید از تاریخ درس بگیریم. حالا این تاریخ میتونه تاریخ کشور خودمون باشه، میتونه تاریخ کشورهای همسایه باشه و اتفاقاتی که در طول تاریخ افتاده. چیزی که الان دکتر مهراد، من به زبان ساده میگمش که جمع بشه، چیزی که دکتر مهراد الان در موردش صحبت کردن اینه: یک امپراتوری به اسم امپراتوری عثمانی، یک امپراتوری هم به اسم امپراتوری شوروی، حالا امپراتوری ایران رو بذاریم فعلا کنار. این دو تا امپراتوری داشتن با قدرت تو منطقه حکومت میکردن. خب سناریویی توسط یک تیم ریخته میشه
و این سناریو گام به گام به گام به گام جلو میره و خروجیش میشه فروپاشی و تجزیه این دوتا امپراتوری که یکی از این امپراتوری ها اتفاقا سلاح اتمی هم داره که حالا امپراتوری شوروی باشه. یعنی از نظر قدرت نظامی هم در اون اندازه بسیار بسیار بالا بودن. حالا مثلا عثمانی نمیدونم از نظر تجهیزات یا تا چه اندازه میتونسته باشه، ولی منظور من اینه که یک سناریویی رو اینا رو دوتا امپراتوری پیاده کردن و جفت امپراتوری هم اتفاقا از یک شیوه استفاده کردن. روش یک روش بوده، سناریو یک سناریو بوده و خروجی هم اتفاقا یک خروجی بوده. حالا همین جریان رو در مورد ایران ما دارن پیاده میکنن و حالا ما در ادامه برنامه هایی که بیایم اون شارد سازمانی این جریان سروس رو که در داخل ایران، در داخل جمهوری انگلستان آخوندی و در بخش عظیمی از جمهوری، از اپوزیسیون جمهوری اسلامی ریشه دوونده و اصلا شبکه درست کرده رو وقتی بیایم برای دوستان باز کنیم، متوجه میشید که از اگر بخوایم برای نقطه صفر این سناریو تا نقطه صدش که یعنی پیروزیشون باشه، اگر بخوایم عدد بگیم به شما وقتی اون چارت رو بیاییم براتون مطرح کنیم، متاسفم که بگم الان من فکر میکنم عدد 89 بهش میخوره. یعنی شما نگاه کن چقدر اینها کارا رو، زمینه ها رو از هر نظری که شما فکر کردید آماده کردن که شاید 10 یا 11 حرکت دیگه شون ممکنه که به اون نتیجه که اونا دلشون بخواد برسه. و اتفاقا خیلی جالبه دکتر مهران، تمام این جریان ها رو هم تحت عنوان دموکراسی جلو بردن. اما دموکراسی کدوم دموکراسی؟ دموکراسی که من هر چی میگم بگم تو خفه شو. رژیم اینترنشنال دموکراسیش اینه که من هر چی میگم بگم، هر مزخرفی که میخوام بگم بگم، هر آشغالی به اسم علی افشاری و امثال اینا رو که بنی تروف و بنی تروف و این جک و جنوارا رو بیارم، اما تو مردم ایران خفه شو، حق نداری به من اعتراض کنی. یا برگردیم سوی آیت الله بی بی سیش، یا بریم سراغ صدای آمریکاش، رادیو فرداش، نمیدونم دویچه وله و انواع و اقسام رسانه‌های مافیایی که در جریانش هستی. همین رو شما میارید توی جریان‌ها و توی سازمان‌های مختلف هم می‌بینی. مثلا یارو میاد میگه من دنبال آزادی ایرانم، من دنبال ایجاد دموکراسی برای ایرانم، من دنبال سکولاریسم برای ایرانم. یه مزخرفاتی که همشون برقرار می‌کنن دارید می‌بینید، اما میره لابی میکنه، پول میده، رایزنی میکنه به 112 تا کنگرسمن آمریکایی که آقا شما بیایید تو رو خدا جون مادرتون بیایید زیر این نامه رو امضا کنید که ما خواهان جمهوری سکولار و دموکرات در ایران هستیم. بعد ادعای دموکراسی میکنه، جالبه، میگه بعدش هم میگه مردم ایران باید انتخاب کنن چی میخوان. اما اگر شما به اون اعتراض کردی گفتی آقا کی به شما گفته مثلا بنویسی جم، کی به شما گفته نوع حکومت آینده ایران باید جمهوری باشه، زودی بهت میگه مزدور جمهوری اسلامی، تفرقه انداز، فلان فلان فلان. مردمی که در داخل ایران، یعنی همون مردمی که باید سرنوشتشون رو توی حرفای اینها که دارن میزنن انتخاب کنن، مردم اومدن خواستشون رو دارن فریاد میزنن. درسته دیگه، دیدی آبان، دیما، سال 94 در پاسارگاد و انواع اقسام شعارنویسی ها و حرفایی که ملت دارن میزنن، یک کدوم از این شعارهای مردم و خواسته مردم توی دموکراسی این اراذل و اوباش جا نداره، اصلا جا نداره. یا بهشون میگن دوگ، یا میگن شاهولایی، یا میگن مدیرای جمهوری اسلامی. بابا خیلی جالبه، تلویزیون شهر شالاتان به مردم در آبان 98 که میگفتن رضا شاه رو افتاد و جاویدان اومد میگفت اینا اراذل چیزا، اینا مدیرای جمهوری اسلامی. میخوام بهتون اینو بگم دوستان، فکر نکنید اگر الان ما داریم نشستیم اینجا داریم این صحبت رو انجام میدیم از رو دلخوشیه یا وقت زیادی داریم یا دنبال دیده شدن نیم یا دنبال این مسائلیم. نه، دکتر مهران وقتی میاد این صحبت رو میکنه میشینه چند ماه مطالعه میکنه، میره میشینه اتفاقی که توی عثمانی افتاده رو مطالعه میکنه، اتفاقی که توی شوروی افتاده رو مطالعه میکنه و میاد اتفاقی که داره برای ایران افتاده رو مطالعه میکنه، همه رو میذاره بغلم. خود این میشه چند ماه زمان، چند ماه انرژی. بنابراین خواهشی که از دوستان دارم اینه، اگر این صدا رو میشنوید
پخشش کنید و فکر نکنید همیشه مرگ برای همسایه است. نه، یه روزم مرگ برای خودمونه. کما اینکه یکی از خروجی های خانم برندا شفر در همین چند وقت گذشته تجزیه دریای کاسپیان ایران بود. حالا خیلی از ایرانی ها ممکنه اینو باور نکنن، اما جمهوری اسلامی رسما اینو اومد تو شبکه 1 و 2 و 3 فکر میکنم رسما اومد نشون داد، نقشه ایران رو گذاشت و دریای کاسپیان رو از روش حذف کرد. ارتش جمهوری اسلامی میاد مانور میذاره، تو مانور ارتش نقشه‌ای که روی دیوار اتاق فرماندهی زده شده، دوستان دریای کاسپیان توش نیست. چرا میگید ایران تجزیه نمیشه؟ چرا میگید آقا اگر هرچی میاد میگه ایران ممکنه تجزیه بشه یا داره تجزیه میشه مزدور جمهوری اسلامیه؟ خب چرا خودتون رو به خنگی زدید؟ چرا خودتون رو به نادانی زدید؟ برید نگاه کنید دیگه. شما در چند سال آینده شهرهای ساحلی دریای کاسپیان هم روسیه میبلعه. یه دریای شمال داشتید دیگه برای تعطیلاتتون ملت ایران، یه دریای شمال داشتیم دیگه، حالا جنوبو که کارش نداره میرفتید شمال. اونم دارن از ملت ایران میگیرن، به اتفاقا به اسم دموکراسی هم دارن میگیرن. دکتر مهران، من امیدوارم یه روزی ما بتونیم با هم یه برنامه داشته باشیم در مورد دموکراسی و سکولاریسم، و این ترفند هم شما بازش کنید برای ملت که ببینیم چه خبره. بفرمایید جناب کمال. من صحبتی ندارم آقای دکتر، شما بفرمایید صحبتاتون تموم بشه پشت سرم که سریعتر این بحث بسته بشه بریم رو بحث فاز دوم این برنامه. دکتر جان ماکیتون بسته است؟ دکتر مراد ماکیتون بسته است؟ من به دکتر مراد، اون قسمت هایی که در مورد افرادی در داخل جمهوری اسلامی و در داخل اپوزیسیون، خانم برندا شفر نظرش رو تو کتابش میگه، لطفا به اون قسمت رو برسیم که عیب فرسته جا کمابون رو هم نشون بده. درسته. ببینید ازتون خواهش میکنم گروه فرتورهای عکسای شماره 5 رو شما اگر میشه آماده بفرمایید که اون بخشایی رو هم فقط که قرمز یا نارنجی هست رو بخونید، بخشای آبی نیاز نیست، فقط قرمز یا سرخ یا نارنجی، و که ما اینا رو اگه میشه کمی باز آره اونا رو فقط اگه میشه آغاز بفرمایید که اگه الان جایی هم نیاز بود من یه توضیحات تکمیلی پیرامونش خواهم داد. بله، این کتاب مردها و برادری، ایران و چالش هویت آذربایجانی، از برندا شیفر، ترجمه یاشار صدقیانی آذر. جالب این کتاب ناشرش نشریه دانشجویی دانشگاه تهران، چاپ اولش هم 1385. طرح روی جلد آتاوای تیکان تپلی. خدمتتون عرض کنم که جای قرمز شای خواستشم بخونم که قرمز و نارنجی، آبی رو نه، آبی رو نه. خب ما میریم جلو، یه بخشی داره به نام سپاسگزاری، اون رو نوشته پروفسور دیوید منشاری، پروفسور یاکوب و یاکوب روی به خاطر راهنمایی‌هایشان، پروفسور رونالد گریگوریسانی، پروفسور تادوس سویچوسکی، پروفسور یرواند آبراهیمیان. که یرواند آبراهیمیان جرثومه‌ای به تمام معناست. خب باز دوباره پروفسور آبراهیمیان منابع متعددی از جمله دوره کامل روزنامه خلق مسلمان در اختیارم قرار دادند. از اینم هیچی. دکتر حسن شریعت مداری، این دکتر شد؟ این تو برنامه میبودی نرفته که؟ و بسیار افراد دیگر تشکر می نمایم، چرا که این افراد اطلاعات مفیدی در مورد بقای آذربایجان و ایران در اختیارم قرار دادند. از پروفسور هاملت ایسا خاندلی، رئیس دانشگاه خزر باکو، به خاطر مطالعه دست نوشته ها و ارائه نظرات سازنده تشکر می نمایم. و
بعد یه اسمی هم با رنگ نارنجی است از پروفسور گابریل شیفر. بله. پاشایوف سفیر جمهوری آذربایجان در آمریکا که مرا در ادامه کار تشویق نمود و با جنبه‌های بسیار مهم فرهنگ و تاریخ آذربایجان آشنا ساخت. تشکر. در واقع منظورش اینه که پول کل پروژه رو دولت باکو داده. و مایلم تشکر ویژه خود را از یهودا پائل و آمری شیفر ابراز نمایم. پوزش میخوام. یائل و امری شیفه این همه دوستان هستن دیگه، فرزندان موسا ماشاءالله همیشه فعاله. بله. یهودا یائل امری شیفر ابراز نمایم برندا شیفر کمبریج ماساچوست. ملاحظاتی درباره نویسه‌گردانی و اصطلاحات. آذربایجان شمالی. در ایران آذربایجانی ها برای نوشتن زبان خود از الفبای عربی استفاده می کنند. شما فقط خواهش میکنم همینانگر به این کدواژه ها توجه بکنید، بعد ببینید این کدواژه ها توسط چه کسانی استفاده می شده. اینا خیلی مهمه، برای همینه داریم این نوشته این جرسومه صهیونیست اسرائیلی آمریکایی رو برای شما امروز می خوانیم. سپاسگزارم. نام ها همه اینجا تحریف شده. به رود عرس گفتن آراز، به سوالان به جای سبلان، یعنی همه نام های پانترکیستی، اونم چاپ در درون نشریه دانشگاه تهران. آراز بر عرس فارسی یا آراکس روسی ترجیح داده می شود، سوالان نه سبلان. میرزا فتحعلی آخوندزاده نویسنده و متفکر سیاسی قرن 19 ایران در آذربایجان آخوندوف نامیده می شود، یعنی با پسوند روسی. برخی اشخاص پسوند نامشان را در عکس‌العملی آگاهانه نسبت به هویت خود تغییر دادند. به عنوان مثال نصیب نصیبزاده اندیشمند اهل باکو که اولین سفیر جمهوری آذربایجان در ایران بود، فامیلی خود را با جایگزینی یک پسوند ترکی به جای فارسی به نصیبلی تغییر داد. از زمان تقسیم سیاسی آذربایجان در 1828 منطقه شمال رود آراز به امپراتوری روسیه پیوست. دوره کوتاه جمهوری دموکرات آذربایجان را 1918 تا 1920 تجربه کرد. سپس به جمهوری آذربایجان شوروی تبدیل شد و از 1991 دوباره به عنوان جمهوری آذربایجان استقلال یافت. در حال حاضر جنوب آراز جزء ایران است. استفاده آذربایجانی ها از اصطلاح شمال و جنوب همیشه با بار سیاسی همراه نیست. مثلا آیت الله شریعت مداری که اکیداً از تمامیت ارضی ایران دفاع می کرد، استانهای آذربایجان ایران را آذربایجان جنوبی می نامید. خب ببینید شریعت مداری هم که پدر همین حسن شریعت مداری که اومد یک نقشه داد که ایران باید به 13 ایالت و ولایت و اینها تقسیم بشه، حتی برای خیشاوندان مادری منم یک بخشایی رو در نظر گرفته بود به نام بخش قشقایستان و نمیدونم این حرفا. اون که اصلا چیز کرده بود، گفته بود حکومت سیار قشقایی، یعنی هر جای عشقشون میکشه رفتن زندگی کردن اونجا کشورشونه. آخه این پدر سوخته فکر میکنه قشقایی ها هنوز بیشترشون پوچ میکنن. به هر روی ببینید دوستان، گمان نکنید که آخوندا همشون ملاهای شیعه یا سنی همشون مثلا دیدگاه جهان میهنی دارن یا میهن خودشون رو جهان اسلام میدونن. آخوند ملا هم آدم دیگه، ملاهای شیعه و سنی توشون دوست هست، پدر سوخته هست، خیلی هاشون این گونه دیگه، شوربختانه منحرف جنسی داریم، متجاوز جنسی داریم، نمیدانم اختلاسگر داریم، آدم کش تو این ملاهای شیعه و سنی داریم، بس آلوده شده به ویروس نژاد ستیزی یا راسیسم هم داریم، چرا نداریم؟ شما ببینید این یه بریده روزنامه از هفته نامه عصر کارون 11 امرداد 1382 شماره 42 وقایع نگاری خوزستان پس از انقلاب. اینا من از خودم هم در نمیارم، یه چیز تیکی از روزنامه است. ببینید آیت الله شبیر خاقانی، آیت الله شیخ محمد تا. اجازه بدین دوستان ندیدن یه بار دیگه. بله سپاس. اینم سندش
که من از خود میخوام بگم که گمان نکنید ملای شیعه و سنی آلوده به ویروس پان ترکیزم و پان عربیسم و پان کردیسم نمیشه. میشه، اونم مثل بقیه آدم هاست دیگه. بعض موقع منافع شیجاب میکنه، بعض موقع از روی بیشوری و بیخردیشه. به هر روی نوشته آیت الله شیخ محمد طاهر آل شبیر خاقانی روحانی برجسته خرمشهری ضمن انتقاد از اقدامات برخی از کمیته‌ها و عملکرد دادگاه‌ها و رعایت و تحقق حقوق شرعی و قانونی خلق عرب تأکید کرد. خلق عرب منظورش هم ملت عرب. البته همان گونه که بعداً اشاره می‌شود وی از گروه‌های فعال در پیگیری خودمختاری خلق عرب نیز حمایت می‌کرد. یعنی آیت الله شبیر خاقانی در خرمشهر خواهان خودمختاری یا فدرالیست برای خوزستان بوده. در خصوص مواضع و عملکرد وی در طرح موضوع خودمختاری و تحقق مطالبات خلق عرب دیدگاه‌های متفاوتی وجود دارد. برخی معتقدند آیت الله شبیر خاقانی و نزدیکان او موضوع حتی جدایی خوزستان از ایران رو مطرح می‌کردند. دوستان پس ببینید ملا هم تو کار تجزیه است، بوده، از زمانهای خیلی پیش بوده. هرچند آنان در مجامع عمومی از این موضوع جدایی طلبی سخن نمی گفتن. دقت بفرمایید، ما بعد به آیت الله شریعت مداری هم میرسیم که دنبال فدرالیسم بوده. در همین کتاب برندا شفر تایید میکنه این موضوع رو. اما برخی بر این باورند که طرح زود هنگام مطالبات قومی به فاصله کمتر از 2 ماه پس از پیروزی انقلاب از سوی آنها مؤید همین موضوع است. عباس امیر انتظام معاون نخست وزیر یعنی بازرگان و سخنگوی دولت موقت در خاطرات خود از هفته نخست اسفند 57 حدود 1 هفته پس از پیروزی انقلاب میگوید صبح یکی از روزها منشی من اطلاع داد که شخصی به نام آیت الله شبیر خاقانی از خرمشهر میخواهد با من صحبت کنم. ابتدا شخص دیگری که بعد فهمیدم پسر آیت الله است در تلفن گفت آقا میگوید در مدت زمامداری دولت موقت مشکلات همچنان باقی است، یعنی حتی پس از 2 هفته که از پیروزی انقلاب گذشته. وضع اتوبوسرانی، مشکل مسکن، مسئله فرهنگ و غیره تغییر پیدا نکرده. اگر تا چند روز دیگر تغییر حاصل نشود ما خوزستان را تجزیه خواهیم کرد. پسر آیت الله شبیر خاقانی. من با شنیدن جدای خوزستان گفتم هر کسی نامی از جدای خوزستان بر زبان براند و اقدامی به عمل آورد ملت ایران آنها را به خلیج فارس خواهند دیخت. گوشی را کس دیگری که گویا خود آیت الله شبیر خاقانی بود به دست گرفت، با فارسی غلط و در حقیقت با زبان عربی و فارسی شکسته گفت، به بازرگان گفت اگر کارها انجام نشد ما خوزستان جدا کرد. من به ایشان همان مطلبی را که به پسرش گفتم گفته بودم. این ما میخوایم، چون امروز به بر اساس گفتهای برندا شفر به پدر سوختگی آیت الله شریعت مداری و پسر پدر سوخته تر از خودش حسن شریعت مداری بپردازیم، اینو براتون سند آوردم. یعنی ما یه پدر و پسر تجزیه طلب توی خوزستان داشتیم، آیت الله شبیر خاقانی، نام کاملش هم آیت الله شیخ محمد طاهر آل شبیر خاقانی، پسرش هم تجزیه طلب، توی تبریزم توی بخشای آذری نشین هم یه آیت الله شریعت مداری داشتیم که به ظاهر دنبال خودمختاری بود، یه دونم آقازاده ایران ویران کنش و انقلابیش بود، یعنی حسن شریعت مداری. حالا اینو به عنوان سند موازی براتون آوردم که فکر نکنیم آیت الله شریعت مداری و پسرش حسن شریعت مداری به قول گفتنی استثناء هستن. نه، از این آیت الله ها و آقازاده های پدرسوخته تجزیه طلبشون در ایران کم نداشتیم، همین اکنون هم داریم. سپاسگزارم، اگه ادامه بدید سپاسگزار خواهم شد. بله، خواهش میکنم. اصطلاحات فارس و ایرانی اغلب به جای هم به کار میروند. در جمهوری آذربایجان که در پایان سال 1991 تأسیس شد تقریبا 9 میلیون آذربایجانی زندگی میکنند، اما اکثریت قاطع آذربایجانی‌ها در طول رود آراز و در کشور همسایه یعنی ایران زندگی میکنند. تقریبا 27 میلیون از جمعیت 70 میلیونی ایران آذربایجانی هستند. بسیاری از آنها در 4 استان آذربایجان شرقی، آذربایجان غربی، اردبیل و زنجان زندگی میکنند و بسیاری از آذربایجانی‌ها منطقه شمال غربی ایران را آذربایجان جنوبی مینامند. تعداد بسیار زیادی از آذربایجانی‌ها در تهران کثیرالمله زندگی می‌کنند.
کنن. بابا این فقط ببخشید جسارت نباشه، خواهش میکنم بخشای آبی رو نخونید چون ممکنه زمان پیدا نکنیم. ببینید اولا یه دروغه که اصطلاحات فارس و ایرانی اغلب به جای هم به کار میره. این اصلا همچی چیزی نیست، اون معنی اصلا در ایران اصلا همچی مفهومی نداره. یه مفهوم فرا ایرانی داره که اونم برداشت اروپایی هست. همونطوری که ایونی ها یک تیره از یونان بودن که ما بهشون یونان میگیم، خودشون به خودشون چیز دیگری میگویند. ارمنی ها بهشون هونستان میگن. اینا طبیعیه، همونطوری که ما به ارمنستان میگوییم ارمنستان، خودشون میگن هایاستان. گرجی ها به ارمنستان میگن سمختی. اینا متفاوت نام، به این معنا نیست که ما در ایران هم همین اصطلاحات رو بکار. ببینید دقت بکنید برای جا اندازی